به نام خدا. با سلام خدمت بینندگان عزیز و محترم شبکه جامع جمع. امروز با یه برنامه دیگه از مجموعه برنامه با ایرانیان در خدمتتون هستیم. امیدواریم باب طبعتون باشه. میخوایم شما را به ایتالیا ببریم، پیش شخصیت بزرگی که سالهاست با تلاش و تحقیقات و پژوهش‌هاش تونسته فرش و قالی ایرانی رو در سطوح عالی و به صورت یه علم دانشگاهی معرفی کنه. قالی پیامی است از نگین هنر و فرهنگ ما. ما همیشه قالی رو روش نشستیم، رو زندگی کردیم، متولد شدیم، غذا خوردیم، جزو عادات، رسوم و همه چیز. اسم کاملش سید طاهر صباحیه. جالبه بدونیم تحصیلات استاد تو زمینه داروسازی و تا مقطع دکترا بوده، اما در تمام دنیا استادو به عنوان بزرگترین کارشناس فرش میشناسن. چه چیزی باعث میشه که استاد بعد از تحصیلاتش به سمت هنر قالی بره؟ بهتره از خودش بشنویم. داستان زندگی من برای عشق قالی از کجا شروع شد؟ یک روز مادرم دیگه تقریبا آخرای عمرش بود و سخت مریض بود. در بالینش نشستم، قهوه درست کرده بودم، با هم خوردیم. یه نگاهی به من کرد، نگاهش خیلی عمیق بود، الانم به یادم میاد قیافه‌شو. به من گفت حالا فهمیدم چرا رفتی دنبال این شغل. گفتم چطور مادر؟ گفت وقتی بچه بودی گریه میکردی، تو رو دمر میذاشتم روی قالی، با گلهاش بازی میکردی و آرام میگرفتی و بعضی مواقع هم همون روی قالی هم میخواندی. خب شاید این داستان من بود، این عشق من بود، این زندگی من بود که بعد از تحصیلاتی که اومدم در ایتالیا در پزشکی داروسازی، حتی یک بارم استادی دانشگاه را در تهران برنده شدم، ولی عشق من به این هنر، عشق من به این رنگ‌ها، عشق من به این پروانه هایی که عبارت بودن از گل‌ها و از برگ‌ها روی قالی‌ها من رو به این شغل انداخت که من همیشه دنبال می‌کنم. تقریبا میشه گفت نیم قرنه که در ایتالیا دارم زندگی میکنم. برای تحصیل اومده بودم به ایتالیا و بعد از تحصیلات پزشکی و داروسازی و فلان، چون همیشه عاشق هنر قالی بودم و در رشته قالی و در رشته تکستایل سر کردم که تحقیق بکنم، تحصیل بکنم، یاد بگیرم، جستجو و کاوش بکنم و ما بین دهکده ها، شهرها، موزه ها و حتی قبایل زندگی بکنم تا بتونم در حدود 20-22 تا کتاب تحویل جامعه دوستداران قالی بدم. قالی پیامی است از نگین هنر و فرهنگ ما. ما همیشه قالی رو روش نشستیم، رو زندگی کردیم، متولد شدیم، غذا خوردیم، جزو عادات، رسوم و همه چیز ماست. همونطور که وقتی من یادمه بچه بودم میگفتم برای عروسی بریم جهاز بخریم، اولین جهازی که میخریدن میرفتن در بازار فرش فروشا و قالی عروسی رو میخریدن. یکی از دوستان چند وقت پیش در تهران پیشش بودم گفت چیز جهازی زنم رو بعد از 60 سال پیدا کردم. بعد میخندید.
میگفت در این جهازیه نوشته بود یک پارچه قالی بیجار 3/4 جزو جهازیش بوده و چقدر زیبا بود که این قالی جزو یکی از وسایل مهم منزلش بوده. اینه که این عشق، این شغف من رو واقعا وادار کرد که رفتم دنبال این هنر و جستجو کردم و تونستم این پیام رو که در نهاد قالی ها موجود است برای دوستان عرضه بکنم. من در 1983 اولین کلاس درس قالی شناسی رو در دنیا پیاده کردم. در هتل آذربایجان بودیم، با روبرت پینه منتظر بودیم که ماشین ما رو برداره بره به سالن کنفرانس. من در اون موقع در اولین کنفرانس بین المللی شرکت کرده بودم، همون در آذربایجان در باکو بود و امبلم نقوش قشقایی رو پیاده کرده بودم. همونجا فکر کردم، گفتم ما این همه داریم زحمت میکشیم، ما چرا نباید تپتولوژی رو یعنی علم قالی شناسی رو هم پیاده بکنیم. و برگشتم ایتالیا، شروع کردم به تحقیق و درآوردن اولین کلاس و اولین دوره تدریسی که با موفقیت خیلی زیاد بود و در شهرهای دیگه ایتالیا هم از من خواستن و مدت‌ها من اینو ادامه دادم. در 1984 یک سال بعد کلوپی از همین دانشجویان خودم که بودن و از وکلا و پزشکان و افراد خیلی متفاوتی بودن که در این کلاس من شرکت میکردن، من اومدم و یک کلابی رو به وجود دادم، مکاتو کلاب اماتوری تپتورا، دوستداران قالی. از اون به بعد همینجور در حال تحقیق بودم که شروع کردم برای نوشتن کتاب بزرگی به نام تپدی دورینته با دیاگوستینی 460 صفحه. کتاب بسیار موفق آمیز بود و این کتاب در حدود 26,000 نسخه به چاپ رسید. 6,000 نسخه، 10,000 باز 10,000 و بسیار پرفروش بود. به زبان فرانسه اسپلندید دو تپی اوریان ترجمه شد و کتاب دیگه به نام ABC قالی، الفابت قالی رو که اونم 50,000 نسخه چاپ شده بود و اینا در اومدن. و از اون موقع شروع کردم به عشق قالی‌های ایران و قالی‌های قشقایی. مدتی البته میرفتم ما بین قشقایی‌ها زندگی میکردم، با اونا کوچ میکردم و در این بار البته باید از جناب آقای دروچی و دکتر حسن یاوری تشکر بکنم. 2 تا از مدیران صنایع دستی بودن در تهران که توسط اونا تمام این مسافرت‌های من فراهم میشد، اتومبیل در اختیارم گذاشته میشد و شخصی منو هدایت میکرد و با هم میرفتیم برای تحقیقات. کتاب قشقایی در 1969 در اومد، کتاب بسیار بسیار موفقی بود به زبان ایتالیایی و بعد توجهم رفت به طرف قفقاز. رفتم در قفقاز و گلیم‌های قفقاز رو مطالعه کردم. مدت‌ها این مساجد رو زیر و رو می‌کردیم، کلیساها رو می‌رفتیم و اونجا هم بسیار از طرف دولت اونجا هم بسیار به من کمک شدن و کتاب اون درآمد و بعد از اون همجور کتاب‌ها ادامه داشتن، تدریس‌ها ادامه داشتن تا اینکه 19 سال پیش به فکر این افتادم که مجله گره رو در بیارم. مجله گره که به مدت 19 سال در اومد و هم الان شماره 49 در اومدش. اینها میتونم بگم که تنها مجله بین المللی فقط راجع به قالی است، چون حالی هم یک مجله است که درباره قالی صحبت میکنه و درباره هنرهای اسلامی هم صحبت میکنه.
در ورودیمون یک در مال قرن 16 همه که در مسیحی از یک کلیسای اومده. این دری که در اینجا می‌بینید در یک حرمه مال اصفهان، کار اصفهانه، گمان کنم مال قرن 17 باشه. و بعد یک در دیگر می‌بینیم که اون در مال در کلیمیه و از مال قرن 12 همه و از چوب آلبالو تولید شده و از سوریه میاد و متعلق به یکی از موزه های سوئیس بود که در یک حراجی من سالهای پیش خریده بودم. اینجا میتونیم مقدار زیادی از کارتون ها از نقوش قالی ما دیدن بکنیم که جزو کلکسیون خودم هستن و بعضی از اینا بسیار قدیمی هستن. همونطور که در زمانهای قدیم کاغذ شطرنجی وجود نداشت و کاغذ شطرنجی رو استادها با دست خودشون و با قلم میکشیدن. اینجا میتونیم خیلی از کارتون های مال کرمان و مال نواحی دیگر تماشا کنیم. وقتی در موزه فرش تهران این قالی رو دیدم، کرمان، امضای فرصت شیرازی در اینجا میتونید ببینید. بعد از مدتی 2 قطعه از این باز دوباره پیدا شدن، یکیش هم البته ابریشم بود و فکر میکردیم که تمام اینها کار فرصت شیرازی باشه. ولی بعد از مدتی باز به دستم یک چنین کرمانی رسید که امضای این فرمایش سید احمد، بقیه‌اش هم نمیدونم چیه که اصلا کاری رابطه‌ای با فرصت شیرازی نداره. خیلی جالب بود وقتی این پاره فرش ترکمن رو من در یه حراجی چندین سال پیش دیدم و نزدیک شدم و نگاه کردم، دیدم قسمت سفیدش از پنبه بافته شده. تا حالا در عمرم ندیده بودم. وقتی توجه بیشتری کردم دیدم که قسمت ریشه های این عبارت هستند از ابریشم، یعنی در بدنه این پشم پنبه در بافتش و ضمناً ابریشم در این به کار رفته شده. این قسمت که در 2 طرف قالی‌های ترکمن اصولاً وجود داره بهش میگن علم، همون فارسیش میشه عالم، نمایشگر دنیاست. استاد تو یکی از مصاحبه‌اش گفته بود بچه که بودم پدرم من و برادرمو به خاطر شیطنت‌ها و بازیگوشیامون تنبیه کرده بود و هر روز صبح ما رو به بازار و تو حجرش می‌برد. هر روز تو مسیرمون قبل از رسیدن به حجره از جلوی یه قالی فروشی رد می‌شدیم و من به 2 تا پشتی که چشممو گرفته بود نگاه می‌کردم. خلاصه بگم که این 2 تا پشتی کارشونو میکنن و دل استادو میبرن. بالاخره استاد یه روز میره سر وقت قلکش، اونو میشکونه و پولاشو ور میداره و میره اون 2 تا پشتی رو میخره. اینم حاصل اون تنبیه، به ازاش استاد صاحب 2 تا پشتی میشه. اینا یک گروهی از تکستایل هستند که برای در آسیای مرکزی بافته میشن، در ازبکستان و اطراف ازبکستان، ترکمنستان. اینا میگن سوزنی. اصولا اینا در قطرهای در قطرها نمیشه گفت، در حدود ارزهای 30 سانت 40 سانت بافته میشن، بعد به هم دیگه دوخته میشن. اینا اصولا جزو جهازیهای دخترها بودن برای جمع‌آوری رخت خواب و برای اینطور چیزها حالت مصرفی داشتن. بسیار زیبا هستن، رنگ‌های گوناگون دارن با نقوش مختلف و تمام نقوششون البته با معنای محلی که خیلی برای ثابت کردنش خیلی چیزهای مهمی هستن. اینجا می‌بینیم یه دونه جاجیم شهسوان بسیار بسیار آنتیک و ابریشمه
داریم. اینم باز در آذربایجان و در مغان آذربایجان اینا بافته می شدن، اصولا کار شهسونا هستن. و اینا هم باز دوباره به خاطر اینکه در زیر چادرها محل کار کم بوده، اینا هم باز دوباره به ارزهای در حدود 30-40 سان بافته میشن و بعدا اون وقتی میان برمیده دوخته میشن. یک دونه جاجیم ابریشم دیگه میبینیم، بسیار زیبا، بسیار قشنگ، با رنگ‌های مختلف بسیار زیبا. اینا هم باز به عنوان رخت خواب پیچ یا به عنوان ملافه و سایر چیزها بافته می شدن و بسیار زیبا بودن و هنوزم بافت اینا ادامه داره در خیلی جاها در مابین شهسوارها. این بسیار زیباست که الان داریم باز میکنیم. توش رنگ بادمجونی داره که یکی از زیباترین رنگ ها هستن. اینم باز ابریشمه، جزء همین تکسایلا بودن که ما بعد با خودمون میبردیم برای موزه ابریشم، ولی که در موزه ابریشم جا نبود. امیدواریم یه روزی بتونیم اینا رو بیاریم در ایران نمایش بدیم و نمایشگاه بسیار جالبی از ابریشم و از محصولات بافت‌های ابریشمی بتونیم نشون بدیم. این رنگ قرمز و رنگ سفید باز دوباره ابریشمی که جورگورو از کلکسیون خود من هستن. باز کنیم. متشکرم. ببینید لطافت و زیبایی این چقدر قشنگه.